سلام بچه ها، خوش اومدید به این ویدیو. میخوام تو این ویدیو بیام یه کندوی کارنیکایی که داشتم بیام بهش برگمون بدم و اون کندوی فینیشری که دارم و تقویت بکنم و قویش بکنم تا بتونم لارو و اون شاخون هایی که دارن رو محافظت بکنم. من الان میخوام تو این وضعیت به کندویی که کارنیکا هست، من اینجا 4 تا کندو دارم، 2 تاشو استارتر کردم، یه دونش مادریمه که ازش پیوند میگیرم و یه دونم فینیشر دارم میذارم که ازش استفاده کنم. من الان 2 تا برگ موم آماده کردم و میخوام بذارم داخل کندوی مادریم و اونجا اینو بذارم ببافه و بیام به کندوی فینیشرم کوچه تخم سرمسته بدم، هم بتونم از اون استفاده بکنم برای پیوند زدن و هم بیام کندوی فینیشرم رو تقویت بکنم. پس ادامه ویدیو رو با من همراه باشید بدون کلاه و دستکش و چی دیگه. دارم همینجوری کار میکنم که بتونم یه زبورستان خوبی رو توی که زنبورامون دارم به وجود بیارم. بچه ها بریم ادامه ویدیو رو با من همراه باشید و این 2 تا پاو بزنم و بیایم به کندوی فینیشرمون اضافه کنیم. خب من در کندو رو باز بکنم. میبینید هرز بافی هم دارم و میخوام این هرز بافی هم کمترش کنم دیگه. بزنم خب بچه ها، این قاب گردمونه و اینو میخوام بردارم، اینو بردارم بدم به کندوی فینیشرم تقویتش بکنم. اینجا هم تخم دارم. خب اینم میدم، 2 تا رو بهش میدم و این 2 تا رو باید بتکنم. فقط باید نگاه کنم ببینم که ملکه نداشته باشه. احساس میکنم ملکه نداره. این نداره. اینم نگاه کنم. اینم کندید، اینم قاب خوبیه، سیاهه ولی خب اون تخم بیشتری داشت تا بیدم میذارم بمونه. خب الان میخوام برگمون بهش بدم. برگمون من چجوری بهش میدم؟ ببینید بذارم برگمونم بیارم. این برگمون میذارم اینجا، اینم میذارم اینجا. یه قاب شفیره این برگمون و این قابم شفیرم. خب اینم خوب واسه پیوند زدن ولی نه. اینم میذارم اینجا. میبینید این هم خوبه، هم لارو 3 روزه دارم هم تخم روز.
با این میتونم پیوند بزنم. اینم بذارم اینجا. خب من باید یه دونه نمیخوام بته کنم. خب تکوندمش. بچه این برگ مومو بهش دادم، درش هم میبندم. بیام آب شربتی بهش بدم. بریم سراغ کندوی فینیشرمون. اینم کندوی فینیشرمونه. میخوام تقویتش کنم برای اینکه بتونم ازش به عنوان کندوی فینیشر استفاده بکنم. قابای اضافیشو بردارم. اینم بردارم. این پوچه است. اینو بعدا باید یکی ازش اندازش بدم. اگه ببینید بدون زنبور گذاشتم بابت اینکه هنوز ملکه داره و فعلا نمیخوام ملکه‌ش از بین بره، به خاطر این گذاشتم که ملکه تخم‌ریزی کنه داخل این پوچا. الان کندوی فینیشرمون رو داریم آماده میکنیم و کندوهای دیگه هم که پیوند زدیم و شروع کنیم برای کار کردن. خب بچه ها دیدید کندوی فینیشر رو داریم آماده میکنیم که وقتی کندوی استارترمون شروع کردن به ژل ریختن، وقتی درشون سربسته شد مییم داخل کندوی فینیشر میذاریم و ازش مراقبت میکنیم برای ملکه های خودمون که بریم ازش استفاده کنیم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. دیدید که چیکار کردیم. کندوی فینیشر آماده داره میشه واسه پرورش ملکه. بس شما هم بیاید همین کاری انجام بدید تا بیاید یه پرورش ملکه خوبی داشته باشید. مرسی، دمتون گرم بابت حمایت هاتون و امیدوارم هر چیزی که یاد گرفتم و به شما یاد داده باشم. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.